اسپیشل میں خوش آمدید ناظرین، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں افغانستان میں اور وہاں کی صورتحال اور وہاں جو چیلنجز ہیں جو سامنے آ رہے ہیں۔ روزانہ خبریں آ رہی ہیں اور افغانستان کی صورتحال پر دنیا بھر کی نظریں لگی ہوئی ہیں۔ امریکہ اپنی شکست کے بعد جو ہے دوبارہ سے اپنے پنجے گاڑنے کے لیے اپنے معاشی ہتھ کنڈوں کے ساتھ جو ہے اس خطے کی جانب نظر دوڑائے ہوئے ہے۔ چین، رشیا، پاکستان، بھارت، یہ تمام جو ہے طاقت کے مراکز جو ہے افغانستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور اس کے کیا آئندہ منظرنامے، سیاسی منظرنامے کے حالات بنیں گے، اس کو بھی دیکھنا بہت ضروری ہے۔ لیکن سب سے پہلے افغانستان کو درپیش مسائل اور اس پر ہم کچھ بات کریں گے۔ آج ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں سید محمد یونس قادری صاحب، اسسٹنٹ پروفیسر ہیں معاشیات کے، لیکن ورکنگ گروپ آف افغان اکانومی کے سیکرٹری کی حیثیت سے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ناظرین، ورکنگ گروپ آف افغان اکانومی بنیادی طور پر چند ایسے ماہرین اور مخلصین دین کا ایک گروپ ہے کہ جو کام کر رہا ہے افغانستان کی معاشی پالیسی اور افغانستان کو امریکی شکنجے سے اور سرمایہ دار نظام کے اس تسلط سے جو جس کا غلبہ اس وقت پوری دنیا بھر میں ہے، اس کو کس طرح سے نکالا جائے۔ اور یہ گولڈن چانس ہے، گولڈن موقع ہے کہ ایک خود مختار، آزاد اور فیصلہ کرنے کی پوری قوت کے ساتھ ایک ایسی حکومت، آزاد حکومت وہاں قائم ہوئی ہے امارت اسلامی افغانستان کی صورت میں، کہ جو بہرحال مخلصین دین کا دنیا بھر میں ایک امیدوں کا مرکز ہے۔ اور ہم یہی چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس فضل کو، اپنے اس وعدے کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے فرمایا تھا کہ ایک وقت پھر آئے گا کہ خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگی، تو ہم یہیں سے شاید اس کا سفر ہوتا دیکھ سکیں ہماری زندگیوں میں۔ اس پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ہمارے معزز مہمان اور ان کے ساتھ ورکنگ گروپ ہی کے ترجمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قاری نثار احمد مولوی زادہ، صوبہ تخار افغانستان سے ان کا تعلق ہے، وہاں ان کا مدرسہ بھی ہے اور پاکستان میں یہاں درس نظامی کی مکمل تعلیم حاصل کی ہے، عالم دین بھی ہیں، ورکنگ گروپ سے وابستہ ہیں اور مخلصین دین کی حیثیت سے آج ہمارے ساتھ موجود ہے۔ میں آپ دونوں کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ بات کا آغاز کروں گا یونس بھائی آپ سے۔ اور افغانستان جیسا کہ میں نے ذکر کیا، اس وقت معاشی چیلنجز وہاں جو سامنے آ رہے ہیں آئے دن گزرتے وقت کے ساتھ، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت منظرنامہ اور کیسے بدلے گا؟ کس طرح سے افغانستان جو ہے سرمایہ دار نظام سے الگ ہو سکے گا؟ در حقیقت پروگرام و برنامه پروفیسر سید محمد یونس قادری صاحب و بالخصوص پروفیسر جناب جاوید اکبر انصاری صاحب که یک تعداد کثیری از دانشمندای بخش اقتصاد، بخش بانکداری با اونا وابسته هستند، مخلصین در این راستا کار میکنن، خصوصا به ارتباط افغانستان اینا تصمیم گرفتن که ما بتانیم به ارتباط نظام بانکداری افغانستان درست شوه، ما بتانیم خدمت کرده، دوستا را جمع کردن. من یک جهان اظهار تشکر و سپاسگزاری میکنم این دوستا که این پروگرام برای انداختن. امیدوار هستم که در این راستا کامیاب باشن، کامیاب شوند. و ما هم اگرچه ما شخصا خود ما وابسته به تعلیم و تعلم که هم یک بخش بسیار مهم است و ضرورت است برای اولادای مسلمان ها، برخصوص در افغانستان. ما قبلا اینجا خود مدرسه داشتم، برنامه تعلیم و تربیت همیشه پیش میبردیم، ولی در افغانستان هستم. از این طریق ما بتانیم که در افغانستان خدمت کرده بتوانیم. ما هم من حیث یک طالب علم با گروپ سید محمد یونس قادری صاحب و دکتر جاوید اکبر انصاری صاحب وابستہ شدیم کہ بسیار دوستای سابقه ماست۔ جیسے بنیادی طور پر یونس صاحب نے بتایا کہ ورکنگ گروپ کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایک ایسی پالیسی ایسے حالات میں افغانستان کی موجودہ حکومت امارت اسلامی افغانستان کو فراہم کرنا کہ جس کے ذریعے وہ عالمی سرمایہ دارانہ نظام کے شکنجے سے باہر آ سکے، کیونکہ جو اگر ایک بار جو اس کے شکنجے میں جاتا ہے تو تاریخ یہی بتاتی ہے پھر وہ پھنستا چلا جاتا ہے۔ آپ بہرحال یہ یک پروگرام نو نیست که جاوید اکبر انصاری سے با جمله تیمشان در این راستا کار میکنن. این یک برنامه خوب است، اقدام نیک است که ما بتانیم امین نظام افغانستان که امارت اسلامی افغانستان فیلال حکم فرماست، ما بتانیم امین نظام مالی و بانکداری و امین سیستمایی که ما خاص واقفه ندارم، اینا را که دانشمندای چیستن نظام بانکداری هستن، اینا میتونن خدمت کرده. امین نظام بانکداری که خرابی که در افغانستان بود در همین 20-25 سال گذشته، نظام سودی یا بعضی نظامای دیگه بودن که
اوجا فعال بودن، اینا به طور اعزازی می توانند که اوجا خدمت کرده بتوانند. اینا هم قبل از این با طالبان رابطه گرفتن که ما همینطور افتخاری فی سبیل الله میره ما بتانیم خدمت کرده. یونس خادری صاحب فرمودن که چاپ کردن پیسه را که یک کشور پیسه چاپ میکنه یه آوازه است که اگر ذخیره طلا باشه یا بعضی ذخیره ضمانتی باشه که از اون طریق پیسه چاپ شوه، این غلط است، اشتباه است، یک پروپاگاندا است. به خاطر چاپ کردن پیسه اعتبار یک مملکت، اعتبار یک نظام ضروری است و اگر نظام یک مملکت، اعتبار یک مملکت پشتیبانی یک حکومت باشه و پیسه بسیار با آسانی چاپ میشه. درست فرمودن که اعتبار یک پیسه مربوط میشه به اعتبار حکومت. اگر یک حکومت اعلان کنه، به طور مثال حکومت سودی اعلان کنه که 100 ریال ختم، 100 ریال از این بعد نمیچله و نمیچله، اگرچه کاغذ از هر چی قیمتی باشه، از طلا باشه، از نقره باشه، از هر چیز باشه، و اعتبار نداره، چون که اعتبار پول وابسته است به اعتبار مملکت، به اعتبار حکومت. اگر حکومت بکنه این پیسه میچله و میچله، اگر حکومت بکنه پیسه نمیچله، سر از فردا این ناچل اعلان شد و ناچل اعلان میشه. و اگر من ببرم در یک بازار به یک دکاندار بگم که این پیسه را بگی بسیار پیسه مقبول و بسیار پیسه زیباست، در ای از ورق طلا جور شده، ای از ورق نقره جور شده، و بگه که نه، دکاندار میگه نه برادر، این خب پیسه ناچل اعلان شده، این حکومت اعلان کرده که باید ناچل باشه. لحاظ اعتبار یک پیسه برمیگرده به اعتبار یک حکومت. به ذخیره طلا یا به کدام ضمانت بزرگ ارتباط نداره پیسه. قسمی یونس خادری فرمودن که پیسه که ارزشش بالا میره یا پایان میره، او مربوط میشه به حکومت وقت. حکومت وقت از بانک‌ها قرض میگیره. وقتی که از بانک‌ها قرض گرفت، مثال یک خرج مصرف یک حکومت 1 میلیون روپیه، قرض میگیره 2 میلیون روپیه از بانک‌های داخلی. وقتی که قرض گرفت، بعد این نظام بانکداری، نظام مالیاتی کشور هم رو ضعیف شدن میگیره، یعنی رو به تنزل میشه، ضعیف میشه. در اون وقت نظام قسمی قادر فرمودن که نظام بانکداری، نظام معاشیتی یک کشور ضعیف میشه که حکومت قرض زیاد بگیره از بانک‌های خصوصی. وقتی که از بانک‌های خصوصی حکومت به خاطر پورا کردن خرچش، به خاطر از بین بردن مشکلاتش که مشکلات داخلی حکومت، وقتی که از بانک‌های خصوصی قرض زیاد میگیره، در ما حالت میشه که باز پول و کشور ارزش از دست میده در برابر پول دیگه اسعار خارجی، مثال در برابر دلار. همین مشکلات فرموده قادری صاحب که در خود امریکا، در تمام دنیا مشکلات است و بعضی اقتصاددانا، بعضی ماهرین اقتصاد جهان مخالف همین نظام قرض گرفتن است که بعد این نظام از بین بره و کلش مربوط میشه به سود. نظام سودی است. وقتی که او از بانک‌های خصوصی قرض میگیرن، طبعا طبیعی است که او بعد قرض سر از میاد، سود میاد. اینا میگن که نه، به خاطر از بین بردن این مشکلات، از بین بردن گرفتن قرض، بعد حکومت خودش پول چاپ کنه. وقتی که پول چاپ کرد، به قدر ضرورت مشکلات از بین میره، دیگه دوچار مشکل نمیشه. درست خوب اشاره کردن که این مشکلات داخلی حکومت ها را، مشکلات مردم، ملت، گرفتن قرض به مورد، گرفتن قرض به پروگرام که ما خودسرانه شرکت ها، اینا گفتن که شرکت ها که دوچار مشکلات میشه، ورشکست میشه، اینا از بانک های خصوصی قرض میگیرن و به وقتش را ادا کردن میتوانن. پول بانک های خصوصی در فکر است که پول از یاد در مارکت ها گردش میکنه، اما کسانی که قرض گرفته امی پول گردش ادامه دادن نمیتونه. از این لحاظ شرکت های بزرگ هم ورشکست میشه، در مشکلات دچار میشه و حکومت هم. صحیح. فرموده قادری صاحب که کسانی که در بانک ها
1000 روپیه پول تحویل میکنه. به اعتبار هم 1000 روپیش 10000 روپیه از بانک قرض میگیره. این 1000 روپیه از هم دمو سود شامل شد و 10000 روپیه هم که از بانک قرض میگیره این هم در سود شامل شد. پولی هم که از بانک قرض میگیره او هم در سود غرق است و پولی که خود از این پول جایز و حلالش که در اوج 1000 است 10000 است 20000 است در بانک جمع میکنه او هم در قرض آلوده در سود آلوده. فرموده یونس صاحب است که ما قرضی که از بانک ها میگیریم، اگر شخصا ما قرض میگیرم شما قرض میگیرین نه قرض میگیره، قرض ما که از بانک های خصوصی میگیریم ظاهر است که بانک های دولتی خو قرض به مشکل میته. اما بانک های خصوصی است که به حکومت هم قرض میته، به شخص به افراد هم قرض میته. ما قسم بکنیم که امی پیسه که از بانک های خصوصی قرض میگیریم ایره هم ما استعمالش درست بکنیم و پیسه که ما در بانک ها امانت نمانیم، بانک های خصوصی یا بانک او هم باید استعمال از را در استعمال از متوجه باشه که ما امانت ما به سود تبدیل نشوه. چرا که یک کسی که پولدار است پولش در بانک امانت نمانه، یک کسی که به پول ضرورت داره به قرض ضرورت داره او آمده قرض میگیره از بانک. امی پولی که ما میمانیم ایرا به یک افراد قرض میده که او یک دم خود به خود به سود تبدیل میشه. قرض قادری صاحب درست فرمودن. حکومت مسئولیت داره. ذمہ داری حکومت های وقت است که پولی که در بانک های خصوصی است یا در بانک های دولتی است او برای ملت خود فایدهش باید برسه. یک کسی میخواد که ما مثال به طور مثال 10 جلب زمین دارم، ما از حکومت قرض میگیرم، امی 10 جلب زمین ما پیاز میکنم، کچالو میکارم، خربزه میکارم، تربوز میکارم. این فایده از این برای ما هم است، برای ملت هم است، جایز هم است و برای حکومت هم فایدهش میرسه. 10 نفر در اینجا مصروف کار میشه. این نظام برای ملک، برای ملت، برای حکومت مفید است. و یک کسی که قرض میگیره حکومت هم میگه که بانکار میگه که به ما 10 روپیه بتی یا 1000 روپیه بتی، ما در بدل 1000 روپیه 1200 روپیه بته میدم، 200 روپیه فایده میده. سود چیه؟ سود میده. این نفر به نفر سوم میده. از او 1200 از حکومت 1200 گرفته بود از بانک، به دیگه نفر سوم میده به 1500. نفر سوم به نفر چهارم میده 2000. نفر چهارم به نفر پنجم میده 2500. این فایده از برای شخص است، برای ملک و ملت نیست. این هم سود میشه و هم برای فایده از برای چند شخص محدود میرسه. اگر ما برای کشت و زراعت، برای دهقانی، برای کارهای دیگر اگر قرض بگیریم از بانک ها، فایده از این برای ملک، برای ملت، برای حکومت، برای خودمان هم جایز است و هم مفاد خوب می داشته باشه. با شکریه قاضی صاحب. خوب حکومت های خوب مسئولیت داره که بانک های خصوصی را در کنترل خود بگیره تا اینکه نقصی از او برای ملت نرسه. هرچی که بانک های خصوصی را حکومت وقت همه آزاد بگذاره، با گفته قادری صاحب که همه نقصش به ملت میرسه. ما امیدوار هستم که پروگرامی که قادری گرفته و دیگر دوستاش گرفته به ارتباط این هم یک مکتب است، یک مدرسه است که شاگرد داشته باشن به ارتباط اقتصاد. ولی بسیار علمای ماست که اقتصاددان شدن ماشاءالله. مدارسای پاکستان همه قسم اشخاص را تربیت کردن. الحمدلله علمای ما به ارتباط اقتصاد هم بسیار ماهر شدن. این خوب است. خداوند کریم اینا را کامیابی نصیب کنه و تشکر از تلویزیون راه که
مرا در استودیوشان دعوت کردن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ یونس صاحب. ناظرین آپ نے گفتگو سنی. اب بنیادی طور پر جو آج ہم جتنے حصے پر بات کر پائے اپنے وقت کے لحاظ سے، اس میں بینکاری کا بنیادی جو ڈھانچہ ہے اس کے خد و خال ہم نے بات کی کہ کسی بھی اسلامی معیشت کے اندر بینک اگر موجود ہے تو اس کا رول کیا ہوگا، وہ کس طرح سے کام کرے گا، اور فی زمانہ جو بینک کام کر رہے ہیں وہ کس طرح سرمایہ دارانہ اس ڈھب میں ڈھلے ہوئے ہیں اور اس طور کے ساتھ اپنے کام انجام دے رہے ہیں کہ جو معاشرے کو تباہی کی جانب لے کے جا رہا ہے، نہ کہ جو خیر کے جو ہے کچھ پہلو اس کے اندر آ رہے ہیں. اپنے مفادات، اپنے فائدے اور اپنے فائدے ہی کو مد نظر بنانا، سرمایہ سے سرمایہ کا حصول اور سرمایہ ہی کے لیے سب کچھ کرنا، یہ ان چیزوں نے جو تباہی مچائی ہے. اسلامی حکومت کے ماتحت ہونے والے جو بینکس ہوں گے یا مالیاتی ادارے ہوں گے، جو بھی ان کو ہم نام دیں، وہ کم از کم جو ہے وہ اس طرح کی ترجیحات کے ساتھ نہیں ہوں گے اور نہ چلیں گے کہ جس کے اندر سود اور سٹا اور جو ہے ترجیحات صرف مال اور جو ہے وہ مال کو بڑھوتری جو ہے وہ ہدف ہوگی. تو ناظرین، گفتگو کا سلسلہ ہمارا جاری رہے گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.